سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. خیلی ممنون که مثل همیشه ویدیوهای ما رو برای دیدن انتخاب کردید. ما الان در تهرانیم، در غرب تهران اومدیم به میدون صادقیه یا همون آریا شهر و میخوایم تو این ویدیو به گلدیس و خیابون ستارخان و اینا بریم و کمی حال و هوای منطقه رو با هم دیگه ببینیم. الان که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم پنجشنبه 15 جون و ساعتم تقریبا دیگه الان 7 غروبه. گلدیس مشاوره رایگان بفرمایید. اینجا هم پاساژ گلدیسه که فکر کنم خیلیاتون بشناسید. یکی از مرکز خریدهای قدیمی این منطقه است که تنوع کالایی خوبی هم داره.
خیلی وقته که راجع به قیمت خونه و آپارتمان بهتون نگفتیم. حالا که الان تو محل صادقیه هستیم قیمت آپارتمان هم بهتون بگیم. الان خب سال 1402 قیمت‌های جدید رو بگیم شاید برای خیلی جالب باشه. محل صادقیه یکی از محل‌های خوب غرب تهران، یه جوری به حساب میاد. من از سایت‌های اینترنتی که نگاه می‌کردم قیمت‌ها رو تا بهتون بگم، قیمت هر متر آپارتمان تو این منطقه از تقریباً 90 میلیون تومان دیگه شروع میشد تا دیگه یه خونه‌ای که تازه ساخت باشه و حالا امکانات خوبی هم داشته باشه حدود 135 تومن من دیدم. که به دلار هم بخوایم تبدیل کنیم که مخاطبای خارجیمونم بدونن تقریبا چقدر میشه حدود متری 1800 تا 2700 دلار. من همیشه توی ویدیوها میگم که حالا قیمت‌ها رو که شما میبینید خب امکان داره که ایران نباشید، خیلی از مخاطبای ما ایران نیستن، به ما بگید برای اینکه حالا هم خود من مهسا بدونیم و همین که حالا مخاطبای دیگه به ما بگید که با این قیمت تقریبا توی شهرتون تو کشورتون چه نوع خونه‌ای میشه خرید.
اینجا هم یه بستنی فروشی قدیمیه تو این منطقه به نام بستنی خوشمرام، شاید خیلیاتون بشناسید. بریم هم داخلش رو ببینیم، برای خیلیا تجربه خاطره بشه، همین که قیمت ها هم بهتون بگیم. نمیدونم معلوم هست یا نه که بتونید ببینید. بستنی سنتی کیلویی 140,000 تومن، آب طالبی 25,000 تومن، شیر موز 35 تومن، فالوده هم 25 تومن. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید، امیدواریم که لذت برده باشید. خیلی ممنونیم که از ما و ویدیو حمایت میکنید، واقعا ما قدر تک تک شما رو میدونیم و امیدواریم که بتونیم با تولید ویدیوهای بهتر و کیفیت بالاتر همیشه شما رو راضی نگه داریم. حتما نظرتون رو به ما بگید تو قسمت کامنت ها، نظرات شما خیلی برای ما مهمه و اینکه هر پیشنهادی هم دارید به ما بگید. براتون مثل همیشه آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتونم هر جا که هستید باشید. تا ویدیوی بعدی از ایران عزیز، خداحافظ.